بسم الله الرحمن الرحیم. به نام پروردگار یکتا. سپاس و حمد و ثنای بی پایان ذات یکتا و بی همتایی را که ما را از عدم آفرید و به واپسین دینش که همانا دین نجات بخش اسلام است هدایت فرمود و درود و سلام بی پایان بر روان پاک حضرت سرور و سردار فرزندان آدم محمد مصطفی و خاندان و یاران با وفا و روان راه او باد. بینندگان عزیز و گرامی، با برنامه دیگر از سلسله برنامه‌های بازسازی اندیشه خدمت شما بزرگواران هستیم و در آغاز خدمت یکایک شما مهربانان و فرهیختگان السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته میگویم. امیدوار هستم که صحت و سلامتی و شادکامی و موفقیت همیشگی قرین حال یکایک شما عزیزان باشد. خدمت شما هستیم با دومین برنامه از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه. در آغاز به اجازه شما خدمت مهمانان برنامه در استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح عرض سلام و ادب دارم. خدمت شما جناب استاد فاتح. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم به خدمت شما و تمام بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم و امیدوارم در هر جایی که هستیم و هستند الله متعال سبحانه و تعالی در زیر رحمت و برکات خود ما را داشته باشد. جزاکم الله خیر. در خدمت شما هستیم. تشکر جناب استاد. همچنین استادان گرامی محمد انصاری و محمد باقر سجودی نیز در این برنامه از طریق تلفن با ما خواهند بود. اگر استادان گرامی روی خط با ما هستند من خدمت آنها عرض سلام و ادب دارم. استاد انصاری اگر روی خط با ما هستین خدمت شما عرض سلام و ادب دارم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. منم خدمت شما و همه بینندگان عزیز و عرض سلام دارم. گرامی تا حین وصل شدن مهمانان دیگر، خب مثل که استاد انصاری با ما وصل هستند، استاد محمد انصاری در آغاز برنامه خدمت شما هم از سوی خودم و سایر بیننده های عزیز و گرامی عرض سلام و ادب فراوان دارم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلامت باشید. شما و استاد فاتح و همه بینندگان عزیز و گرامی عرض سلام و ادب دارم. شب همه شما بخیر. سلامت باشین استاد گرامی. خب بیننده های عزیز و گرامی، همان گونه که خدمتتان عرض شد با دومین قسمت از سری برنامه‌های بازسازی اندیشه از طریق شبکه جهانی وصال حق خدمت شما هستیم. عزیزان گرامی، در برنامه گذشته پیرامون تهاجم فرهنگی صحبت‌هایی داشتیم و محاور چون معنا و مفهوم تهاجم فرهنگی، تاریخچه تهاجم فرهنگی و گروه‌هایی که مسئولیت تهاجم البته فکری را به عهده دارند و همچنین اهداف مهاجمان فکری صحبت‌هایی داشتیم و مهمانای عزیز در این رابطه و در پیوند به این موضوع صحبت‌های جالب داشتند و در این برنامه
موضوع تهاجم فکری را دنبال میکنیم و پی میگیریم و برنامه را در این برنامه پیرامون محاور ذیل انشاءالله صحبت خواهد شد. تأثیرات و پیامدهای تهاجم فکری در جامعه، روش هایی که مهاجمان فکری جهت به انحراف کشاندن افکار جوانان از آن استفاده می کنند و همچنین راه های مبارزه با تهاجم فرهنگی صحبت خواهیم کرد. خب به اجازه شما ما ابتدا سوال را، پرسش این برنامه را از آقای محمد انصاری، مدیریت محترم شبکه جهانی وصال آغاز می کنیم. استاد انصاری عزیز، باز هم با دومین برنامه بازسازی اندیشه هستیم و می خواهیم بار دیگر در ارتباط و اهمیت حمایت فکری جوانان صحبت های ارائه بفرمایید. بله، بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فکر عقیده انسان رو میسازه. بله. فکر زندگی انسان رو میسازه. فکر روابط انسان رو میسازه، دنیای انسان رو میسازه و آخرت انسان رو میسازه. من از جناب شما برادر عزیز بزرگوار استاد سیخر یک سوالی بپرسم که آیا در زندگی من و شما یا در زندگی شما کاری وجود داره که نیاز به فکر کردن نداشته باشه؟ نه خیر. طبعا هر انسان جوابش همین است که ما هر عملی رو که انجام میدیم، اگر زندگی روزانه خودمون رو از موقعی که از خواب بیدار میشیم تا موقعی که میخوایم دوباره بخوابیم، ما نیاز داریم به فکر کردن. بله. یعنی منشأ همه کارهای ما و همه اعمالی که ما در زندگی انجام میدیم فکر است. بله. فرق انسان با کامپیوتر این است که شما کامپیوتری دارید، حالا ویندوز XP دارد، ویندوز 7 8 هر چی که دارد، طبق همون برنامه‌ای که پروگرام شده در این کامپیوتر، این دستگاه اون چیزایی رو که باید انجام بده انجام میده، فکر نداره، اندیشه نداره. بله. فرق انسان با کامپیوتر این است که انسان میتونه فکر بکنه، میتونه تأثیر پذیر باشه و میتونه روی دیگران تأثیر بگذاره. بله. ما در مورد همه چیز فکر میکنیم، در مورد اینکه چه بخوریم، چه کار بکنیم، چطور بخوابیم، چطور ازدواج بکنیم، روابطمون با دیگران چطور باشه. اما خیلی اندک هستن کسانی که فکر بکنن که چطور باید فکر بکنن. واقعا. یعنی فکر کردن در مورد چگونگی فکر کردن عملی است که ما اینو انجام نمیدیم. بله. مهمترین نکته اساسی در زندگی هر انسان این است که باید ما بدونیم که چطور باید فکر بکنیم، چطور باید به معرفت و دانش برسیم، چطور باید به حق برسیم. همه زندگی ما و آینده ما و آخرت ما بستگی به این داره که ما چگونه فکر بکنیم. بله. ببینید، ما از موقعی که از پدر و مادر به دنیا میاییم، اولین کسانی که سعی میکنن در فکر ما تاثیر داشته باشن پدر و مادر ما هستن، نزدیکان ما. و این که رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث صحیح میفرمایند که کل مولود یولد علی الفطره، هر فرزندی که به دنیا میاد با فکر و فطرت سالم به دنیا میاد. اما این پدر و مادرش هستن که فکرش رو تغییر میدن، یا پدر و مادر نصرانی یا مسیحی اونو مسیحی به بار میآورن، پدر و مادر یهودی اونو یهودی به بار میآورن، پدر و مادر مجوسی اونو مجوسی به دنیا میآورن. اگر دارای افکار گمراه کننده امروزه معاصر باشن مثل کمونیستی و غیره، اون افکار خودشون رو وارد ذهن و اندیشه این کودک خردسالشون میکنن. از خانه که ما خارج میشیم، اولین مکانی که روی فکر ما تاثیر میذاره مدرسه است. از کلاس اول ابتدایی این استاد است که معلم است که روی فکر ما تاثیر میذاره. معلم خوب، معلم متدین، معلم مسلمان ما رو یک انسان مؤمن مسلمان به بار میاره.
گاهی اوقات شاید تاثیر مدرسه بیشتر باشه از تاثیر خونه و پدر و مادر، چون حقیقتا ما بیشترین ساعات روز را در کنار اساتید و معلمان در مدارس سپری میکنیم. پس تاثیر مدرسه بر فکر انسان و بر فکر یک کودک و نوجوان خیلی بیشتر از تاثیر خانواده. شاید یک پدر و مادری فرزند خودشون رو خیلی مؤمن و مسلمان و حافظ قرآن به بار بیارن، اما در سن 70 سالگی وقتی فرستادن در مدرسه یک معلم کمونیست، یک معلمی که افکار منحرف داشته باشه، سبب میشه که این کودک معصوم که با فطرت سالم در خانه پدر و مادرش بزرگ شده از مدرسه فارغ میشه، یکی از رهبران حزب کمونیست، یکی از رهبران حزب مثلا گمراه کننده فلان. چون تاثیر مدرسه بر افکار کودکان و نوجوانان بیشتر از تاثیر خانواده هست. این یک حقیقت. حالا کسانی که در خانه ها هستن، تاثیر رو افکار خانواده، این کاری است که رسانه ها انجام میدن. به خاطر همین میبینیم دشمنان اسلام یعنی هزینه های هنگفتی رو در راستای تغییر فکر مسلمان ها و غیر مسلمان ها، در راستای تغییر فکر جهان خرج میکنن. مثلا هالیوود 100% فیلم هایی که در اینجا ساخته میشه برای تاثیر گذاشتن بر روی افکار انسان هاست و همچنین بقیه مؤسسات بزرگ رسانه‌ای که بیشتر در غرب به اصطلاح وجود داره. و جالب است بدانید که اکثرا این مؤسسه ها و این دستگاه های وسیع تبلیغاتی که وجود داره توسط یهودی ها اداره میشه، چون با وجود که اندک هستن در دنیا اما امروز سیطره کامل دارن بر رسانه ها، بر روزنامه ها، بر مؤسساتی که فیلم میسازن، سریال میسازن و در رادیوها و همچنین در همه جوانب رسانه ها نفوذ کردن. در بین این به اصطلاح اعلام یا رسانه هایی که وجود داره، این فرهنگ های مختلفی که وجود داره، چون ما همچون که فکر میکنیم، فکر میسازیم، همینچون میتونیم فکر خودمون رو صادر بکنیم یا متأثر بشیم از افکار وارداتی بر جوامع خودمون. یعنی شما استاد گرامی، شما به عبارت دیگر میخوایم بگین که ما باید بیاندیشیم، اما اندیشه و فکر ما اندیشه ای نباشه که ما دائما در معرض تأثیر افکار دیگران قرار داشته باشیم، بلکه ما تأثیر گذار باشیم، ما بر دیگران تأثیر وارد بکنیم. درست است؟ دقیقاً. در اینجا نکته ای که حائز اهمیت است این است که ما نیاز به حمایت فکر داریم که چگونه از افکار خودمون حمایت بکنیم. ببینید من، شما، همین رسانه‌ای که الان من شما داریم صحبت میکنیم، هدفمون چیه؟ هدفمون صادر کردن فکرمونه. بله. ما اون فکر صحیح، ناب و اون چیزی که ما حقیقت میدونیم و بهش ایمان داریم و میخوایم صادر بکنیم. این یک واقعیت است. بله. و دشمن هم همین کار رو انجام میده. ما در ضمن اینکه میایم افکار خودمون رو صادر میکنیم، نیاز به این داریم که از فکر خودمون حمایت بکنیم. یعنی چی؟ یعنی همه چیزی که وارد میشه بر ما قبول نکنیم، بلکه ما باید فکر بسازیم. بله. و حمایت فکر رو بسازیم. من یک داستان اینجا به یادم اومد خدمت شما عرض بکنم. بفرمایید. لوئیس نهم پادشاه فرانسه میدونید که آخرین حمله صلیبی رو به مصر فرماندهی کرد و دستگیر شد و زندان شد و در سال 1250 میلادی این شخص موقعی که در زندان بود و با مسلمان ها از نزدیک آشنا شد و بعد از اون داستانش طولانی است، بعد از اینکه از زندان آزاد شد و برگشت به فرانسه، میدونید چی گفت اونجا به ملت فرانسه؟ بله. گفت که با اینا با سلاح نجنگید، با زبان هم نجنگید، جنگ رو به داخل اینها منتقل بکنید. عجیب. همین بود که وقتی که ناپلئون اومد مصر رو گرفت، شما رو به خدا تصور بکنید، با خودش چاپخانه آورد. اولین چاپخانه که در مصر وارد شد در زمان ناپلئون وارد شد و اولین چیزی رو که چاپ کردن قرآن کریم رو چاپ کرد. عجیب. خب ساختن روزنامه ها،
ساختن مجلات، چاپ کتاب ها، اون اصطلاح معروف که به اصطلاح زهر خودشون رو با عسل قاطی کردن، به خورد مسلمان ها دادن، به جای اینکه سربازان صلیبی فرانسی و انگلیسی بیان با مسلمان ها بجنگن، برادران و خواهران ما بله برادران و خواهران ما که متأثر شده بودن از این افکار با ما جنگیدن. شما در طول 2-3 قرن اخیر ببینید در مصر با اسلام کی جنگیده؟ یهود؟ نصارا؟ نه، مسلمان ها. چرا استاد گرامی چرا ما نتونستیم که بر علاوه از این که بتانیم توانمندی و نیروی از این را داشته باشیم که بر جانب مقابل ما تأثیر وارد کنیم، یعنی حداقل نتونستیم که حتی از فکر خود ما حمایت کنیم؟ چرا؟ علتش چی بوده؟ برادر عزیز، باز اینجا یک داستان دیگری به یادم اومد. اینم اگر اجازه بدید خدمت شما عرض بکنم در راستای بیان واضح‌تر در جواب سوال شما. میگن در زمان جنگ اندلس که صلیبی ها بعد از اینکه اندلس سقوط کرد به دست مسلمان ها، در طی چند قرن کوشش و تلاش میکردن که اندلس رو دوباره پس بگیرن. به هر مناسبتی اینا افرادی از خودشون رو میفرستادن برای اینکه ارزیابی بکنن که چطور میتونیم وارد اندلس بشیم، چطور میتونیم اسپانیا رو پس بگیریم از مسلمان ها. میگن قبل از سقوط اندلس دوباره به دست کفار، یکی از مفکرینشون رو، یکی از کسانی که رفته بود بررسی بکنه اوضاع مسلمان ها رو فرستادن. وقتی که ایشون رسید به ساحل اندلس، دید که یک جوان در ساحل نشسته گریه میکنه. رفت پیشش گفت پسرم چی شده، چرا گریه میکنی؟ گفت من چند روزه که دارم تمرین میکنم، تمرین تیراندازی، اما این تیر رو نمیتونم به هدف بزنم، به خاطر همین ناراحتم. گفت خب اشکالی نداره، حالا همه کسایی که در جنگ‌ها اشتراک میکنن همه تیرانداز ماهر نیستن. گفت عمو جان فکر کردی که وقتی که من در جنگ اشتراک بکنم و تیرانداز ماهر نباشم دشمن به من فرصت میده؟ نه خیر. میگه این طرف برگشت به مسیحی‌ها گفت که نه، الان وقت حمله به اندلس نیست، صبر بکنید. میگن حالا یک داستانی هست نقل شده در کتب فکری، میگن بعد از سالها زمانی که انحطاط و بدبختی در اندلس طغیان میکرد، یکی دیگر از کسانی که برای بررسی اوضاع این سرزمین، این پاره تن امت اسلامی که از اسلام جدا شد، وقتی که فرستادن کسی دیگری رو برای بررسی اوضاع مسلمان ها، میگن دقیقاً مثل همین داستان دوباره تکرار شد. دید که در ساحل دریا جوانی نشسته و داره گریه میکنه. این دفعه که ازش پرسیدن که چرا گریه میکنی؟ چرا ناراحتی؟ گفت به خاطر اینکه معشوقه منو رها کرده، محبوبه منو رها کرده. ما در اینجا نمیخوایم در مورد حرام و حلال بودن عشق و محبت صحبت بکنیم، موضوع بحث ما نیست، اما این شخص برگشت به پیش رهبران صلیبی گفت الان موقع حمله است به اندلس، الان میتونید مسلمان ها رو شکست بدید. دقیقاً الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم میفرماید که ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. ما فکرمون عوض شد، دشمن بر ما غلبه کرد. موقعی که فکرمون فکر جهاد بود، فکر توحید بود، فکر عقیده صحیح بود، فکر قرآن بود، فکر سنت بود، ما فاتحین جهان بودیم، بر دنیا حکومت میکردیم. روزی که در پی شهوات و در پی ملذات دنیا رفتیم، اون موقع بود که سرزمین های اسلامی به دست کفار و به دست صلیبی ها افتاد و وضعیت مسلمان ها تا امروز چرا خوب نمیشه؟ چون اگر که ما از استعمار نظامی دشمن آزاد شدیم، هنوز در زندان استعمار فکری دشمن هستیم. یک نکته رو من جالب اینجا بگم و صحبتامو به پایان برسونم. جناب استاد فاتح در استودیو هستن، دوست داریم بیشتر از ایشون استفاده بکنیم. بفرمایید. میدونید استاد سیخل و جناب استاد فاتح که علما یعنی پزشکا میگن که انسان فقط 10% از مغز خودش رو استفاده میکنه برای فکر کردن. و الله سبحانه و تعالی در سوره علق وقتی میگه ناسیه کاذبه خاطئه،
اشاره به همین مغز انسان هست که محل تصمیم گیری یک انسان در مغزش هست، اونم در قسمت پیشانی، در قسمت جلوی مغز. این حقیقت علمی است که علما و پزشکا این رو تایید کردن. بله. شما میدونید که ما 10% مغز رو برای فکر کردن استفاده میکنیم، فقط 10%شو. این همه پیشرفت، این همه تکنولوژی، این همه دنیا رو به صلاح و به تباهی کشانده انسان به خاطر استفاده فقط 10% از مغز. نکته جالب اینجاست برادر عزیز که در قرآن کریم ما بیش از 640 و چند آیه داریم در مورد فکر و مشتقات فکر صحبت میکنه. بله. تعداد آیات قرآن کریم بیش از 6000 آیه است. یعنی دقیقاً حدود 10% آیات قرآن کریم در مورد فکر، چگونگی فکر کردن، تشویق به فکر کردن، برحذر داشتن از فکر باطل صحبت میکنه. یعنی الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم ما رو تشویق میکنه به فکر کردن و ما رو برحذر میداره از فکر کردن با باطل یا فکر کردن به روش غیر صحیح و غیر قرآنی. بله. من فقط یک نمونه در اینجا خدمتتون عرض میکنم. بله استاد بفرمایید. بله. مثلا در قضیه افک یک مشکل بزرگی برای امت اسلامی ایجاد شده بود. به ناموس محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم توهین شده بود، اهانت شده بود. الله سبحانه و تعالی میاد در اینجا به ما یاد میده که چطور خوب فکر بکنیم، یا تفکیر سلبی، تفکیر ایجابی که میگن در عربی. مثبت و الله منفی. سبحانه و تعالی چی میگه؟ مثبت و منفی. ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم، اومدن تهمت زدن، تهمت زنا به همسر پیامبر زدن. اما ما مسلمان ها چطور باید فکر بکنیم؟ لا تحسبوه شرا لكم بل هو خیر لكم. لا تحسبوه شرا لكم بل هو خیر لكم. یعنی خوب فکر بکنید، بد فکر نکنید. آنچه که رخ داده درست است که اتهام به ناموس محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم است، اما اگر خوب فکر بکنید این در خیر شماست. خیر این مسئله چی بود که از اون زمان تا امروز ما منافقین رو به وسیله همون حادثه افک میشناسیم. خب استاد گرامی، تشکری میکنم در پایان این صحبت های شما و از حضور شما مرخص میشیم و میایم دوباره برمیگردیم به استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح. و علیکم السلام. خوب استاد فاتح صاحب، جناب استاد انصاری به نقاط خیلی مهم اشاره کردن و از اون جمله است که یعنی واقعا فرد مسلمان، انسان مسلمان بر علاوه از این که می اندیشه، فکر میکنه، باید فکرش تأثیر گذار باشه، بر دیگران تأثیر وارد کنه. و به نقطه دیگری که اشاره کردن که مرکز یا نقاطی که میتونه بر انسان، بر فرد، خصوصا بر کودک مسلمان تأثیر وارد کنه، به خانه اشاره کردن، به مدرسه و مکتب اشاره کردن، به اطرافیان اشاره کردن که امروز دشمن دقیقاً داره همه نقاط فکری را مورد تهاجم قرار میده تا بتونه فکر نسل های بعدی را تغییر بده. و نقطه آخری که استاد انصاری اشاره کردن است که خب ما میگیم همه چیز در قرآن کریم داریم. قرآن کریم ما را به اندیشیدن، به فکر کردن، مخصوصا به فکر کردن مثبت تشویق و ترغیب میکنه. اما امروز چی شده که مسلمان ها جلو فکر، مهار فکر به غربی‌ها میسپارن و سپردن؟ جناب استاد بزرگوار، اولا تشکری میکنم از استاد بزرگوار استاد انصاری. با حرفای بسیار خوب و عالمانه و واقعا تاثیرگذار بود و به نکات بسیار مهم اشاره کردن. اما ای که چرا ما مسلمان ها امروز به این حالت افتادیم که با وجودی که مکتب فکری قرآن عظیم الشأن داریم اما متاسفانه به جهت دیگر میرین؟ خب علتها و اسباب متعددی داره. از جمله یکی از اینها میتونه دوری ما از قرآن باشه. درسته ما هدف از یعنی داد میزنیم از این که ما قرآن کریم را به عنوان کتاب الهی قبول داریم و قبول هم داریم، اما آنچه که در قرآن عظیم الشأن آمده که ما باید فکر خود را از قرآن بگیریم، متاسفانه از آن دوری کردیم و دوری میکنیم. قرآن عظیم الشأن منبع فکره،
برای ما فکر کردن یاد میده و به همین اساس هم خداوند متعال قرآن فرستاده لیدبروا آیاته، تا اینکه شما تدبر بکنین در آیات قرآن، تفکر بکنین، بیاندیشین به آیات قرآن عظیم الشان و به قدرت‌های پروردگار بیاندیشین و حق را از باطل درست تشخیص بکنیم. قرآن کریم اصلا برای این آمده. وقتی خداوند متعال قرآن کریم فرقان میگه، یعنی فرق کننده میان حق و باطل، برای ما جهت‌دهی میکنه قرآن. یعنی قرآن عظیم الشان یکی از خصوصیاتش اینه که فرقانه، یعنی حق را از باطل برای ما کاملا نشان میده، واضح میکنه. ما به خاطر اینکه البته گفتم که اسباب و علتهای متعددی داره، از جمله که اینه که ما از قرآن دور شدیم. از اون کسی که قرآن را برای ما تبلیغ کرده، اون کسی که قرآن را برای ما تشریح کرده، تفسیر کرده که رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند، از ایشان ما دور شدیم. چون رسول الله علیه و سلم میفرمایند که یکی از اقوالی که در اخیر عمر خود رسول الله علیه و سلم فرمودن اینه که شما به قرآن و به سنت تمسک بجوین، محکم بگیرین. اگر آنها را ترک کردین گمراه میشین، ولی اگر آنها را محکم گرفتین از گمراهی نجات میابین. و این یک حقیقته که مادام مسلمان ها، چنانچه استاد هم اشاره کردن مثلا در قضیه اندلس واقعا جالب بود، یعنی مادامی که مسلمان ها به فکر قرآن بودن، به فکر اسلام بودن، به فکر معشوقه و به فکر دوست دختر بازی و دوست پسر بازی نبودن، موفق بودن. بله. یعنی یکی از عوامل این بود، یکی از عوامل عقب افتادگی مسلمان ها این بود که به این فکرها افتاده بودن. جناب استاد فاتح، شما اعتراف میکنین که یکی از اهداف تهاجم فکریه و یکی از اهدافی که دشمن از طریق تهاجم فکری میخواد به او برسه است که انسان، فرد مسلمان، انسان مسلمان از قرآن و از منبع اولی تشریع اسلامی دور بکنه. فکر شما اعتراف میکنین که اونها موفق شدن به یکی از اهدافشان نایل شوند؟ تقریبا در قسمت یعنی بعضی از مسلمان ها متاسفانه بگین بله موفق شدن و این یک حقیقته. مادامی که مسلمان ها از قرآن کریم دور شدن، مادامی که مسلمان ها در خانه تربیتگاه درست برای اولادهای خود در واقع مرتب نکردن، مهیا نکردن، در مدارس به نسبت به اساتید او متوجه نبودن، در بیرون از مدرسه و خانه متوجه دوستهای او نبودن، متوجه برخوردهای او نبودن، متوجه موبایل او نبودن، متوجه اینترنت او نبودن که با کی در ارتباط، چی میخوانه، متوجه مطالعه او نبودن. یعنی تأثیر گذاشته افکار وارداتی و افکار خارجی بر فکر این جوان تأثیر گذاشته. این یک حقیقته، نمیشه که آن را انکار کرد. و مادامی که این جوان فکرش خالی باشه، جناب استاد، وقتی که فکر خالی باشه بدون شک فکرهای دیگر وقتی بیاید جای میگیره در اونجا، شکی در اینیه. پس بناهن ما وقتی از قرآن کریم دور شدیم متاسفانه باید اعتراف بکنین، که اعتراف تلخی بکنین که عده‌ای از جوانان و عده‌ای از مسلمان ها فریب این افکار را خوردند و متاسفانه رفتند به جهت دیگر. و این هدفی بود که دشمنان اسلام داشتند، هدفی بود که افرادی که می‌خواستند تهاجم نظامی را بر مسلمان ها تحمیل بکنند و استعمار خود را بر مسلمان ها بقبولانند و مسلمان ها را به عنوان افرادی که هرچی اینها میگن قبول بکنند. مثلا جناب استاد اشاره کردن به کامپیوتر فکر نمیکنه. اینها از افکار بعضی از مسلمان ها مثل کامپیوتر آماده کردن، یعنی هرچی که بر او بدی قبول بکنه، هرچی که بر او خواسته باشی تحمیل بکنی و خواسته باشی در او دانلود بکنی او هم قبول بکنه. اون برنامه رو خواسته باشی نصب بکنی داخل کامپیوتر قبول بکنه. این فکر جوان رو میخوان که این گونه باشه و متاسفانه بعضی از جوانها رو این گونه کردن. خب وقتی که این کار صورت گرفت، از این تهاجم فکری که یعنی فکر جوان در واقع خراب کردن، از بین بردن، کاملا فاسد کردن، آنها به هدف بزرگتری نائل شدن و به هدف بزرگتری رسیدن و به هدف بزرگتری میخواهند برسند که موضوع تهاجم نظامی هست. و ما در تاریخ اسلام مشاهده میکنیم بعد از اینکه صلیبی ها از دست مسلمان ها بارها شکست خوردن، نتونستن در مقابل آنها از جهت نظامی بجنگن و از جهت نظامی اونها را شکست بدن، وارد شدن بر جهت فکری. چون این جهت فکری فکر جوان خراب میکنه. مثلا ما موضوع افغانستان یا موضوع بعضی از کشورهای اسلامی امروز ببینیم که توسط آمریکا استعمار شده و آمریکا هجوم کرده بر اونها. خیلی راحت یک مسلمان یعنی برای خودش این را
تلقین میکنه که اشکالی نداره، چی مشکلی داره، چی فرق میکنه آمریکا و غیر آمریکایی نداره، حالا چی فرق میکنه که تحت فرمان آمریکا باشیم، چی فرق میکنه برنامه‌های کفری باشه، چی فرق میکنه دعوت به سوی مسیحیت باشه، چی فرق میکنه اونها هم دعوت میکنن ما هم دعوت میکنیم. باید سعی صدر داشته باشین، باید سعی صدر داشته باشین، باید همدیگر رو بپذیرین، همدیگر رو قبول بکنین. امروز اونها رو ببینین چقدر پیشرفت کردن، ما روز به روز بدبخت میشین، در حالی که نمیدانه این جوان که شما بعضی ادعاها یا بعضی از گفته های از اونها هم دقیق نیست. نه جناب استاد، امروز مثلا وقتی ما بحث این که اونها پیشرفت کردن و ما پیشرفت نکردیم و یا این که اونها به چی درجه رسیدن و ما به چی درجه رسیدیم، اگر همین رو شما بیاین بررسی بکنین جناب استاد، تمام بدبختی هایی که امروز در کشورهای اسلامی است از دست اونهاست. امروز اگر یک مسلمان از کشور خود فرار میکنه، اگر یک مسلمان با افکار عجیب و غریب داخل میشه، اگر یک مسلمان عقب افتاده میشه، چرا مثلا شما ببینید در کشورهایی که بورسیه میه برای جوانها، چرا در قسمت یعنی علوم بلند مثل طب و انجینری اینها کمتر میپذیرند؟ یعنی علوم اجتماعی را اونا بیشتر در عرصه علوم اجتماعی بورسیه میکنن. در بحث مثل اقتصاد و امثال اینها بله شاگرد زیاد میپذیرن، اما چرا در بحث اینکه یک انجینر داشته باشین، یک مهندس داشته باشین، یک دکتر متخصص داشته باشین، چرا در این بخش ها زیاد شاگرد نمیپذیره؟ این خودش چراش واضح هست استاد. شما متهم میکنین که غرب دشمن است و دشمن هم بیکار نمی نشینه. دشمن دنبال است که شما را اشغال بکند، فکر شما را در اسارت خود داشته باشه، چیزی طبیعی است. پس من مسلمان، شما مسلمانی که دائم داد میزنیم که ما در تهاجم دشمن هستیم، مورد تعرض دشمن هستیم، زیر حملات دشمن قرار داریم، و از طرف دیگه دائم میگیم که ما قرآن داریم، ما حدیث داریم، ما اقوال بزرگایی داریم، ما فکر داریم، ما مکتب نجات بخشی داریم. مکتب کجاست جناب استاد؟ جناب استاد، من این بحث که مطرح کردم به خاطر جواب سوال شما که وقتی گفتین که آیا این حرفها در بعضی از جاها گفتین واقعیت داره و من گفتم که تمام بدبختی ها به زیر سر اینهاست. وقتی که ما از دست اونها داد میکشیم به خاطر این که تمام این تهاجمات فرهنگی، تمام این بدبختی هایی که امروز در کشورهای اسلامی هست از دست اینهاست، زیر سر اینهاست، از حرف اینهاست، از تهاجم اینهاست، از تهاجم نظامی و تهاجم فرهنگی اینها. پس شما عقب گرایی و این پسماندگی بگیم به اصطلاح دیگر مسلمان ها را نسبت میتیم به غرب؟ شکی در این نیست جناب استاد، شکی نیست. ما گفتیم مادامی که یک مسلمان از اصل تفکر خود، از اصل چیزی که در او فکر میکنه که عبارت از قرآن و سنت رسول الله علیه السلام هستند، وقتی اینها از این دور کرده باشن دیگه به چی فکر بکنن؟ وقتی که اینها از فرهنگ ملی و از فرهنگ فکری خود دور بشن به چی چیز فکر بکنن؟ خب بدون شک جایگزین آنها افکار وارداتی اینهاست. پس شما چارچوب اندیشه و فکری مسلمان ها را محصور به کتاب و سنت میکنین، یعنی فقط در چارچوب آنچه که در کتاب الله و آنچه که در سنت رسول الله آمده است باید در همین چارچوب فکر کنن، فراتر از این نرن. بدون شک یک مسلمان بر اساس کتاب و سنت، بر اساس فهم سلف صالح، آنچه که صحابه دانستن و آنچه که بزرگان، آنچه که در قرون اولیه اسلام از قرآن کریم برداشت کردن. چون به چی واسطه من این حرف را میزنم؟ چون افراد امروز در جامعه اسلامی هستند به نام مسلمان در مدارس اسلامی درس میخوانند، از قرآن برای شما ثابت میکنن آنچه را که خودشان فکر میکنن، یعنی بر اساس فهم قاصر خود. چون قرآن کریم برای رسول الله فرستاده شده و رسول الله علیه السلام متکفل تبلیغ و رساندن قرآن و توضیح و تفسیر قرآن کریم بودن. پس ما وقتی خواسته باشیم، مثلا بحثی که مطرح میشه از قرآنیون، مثلا آنچه که بنده اشاره میکنم، اینها از قرآن برای شما استدلال میکنن، قرآن پاک میگوین، قرآن را جلو روی خود میگذارن، میگوین ما از قرآن استدلال میکنیم. بله واقعا از قرآن استدلال میکنه، اما بر اساس فهم قاصر خود. رسول الله علیه السلام کنار زده که پیامبر علیه السلام مفسر قرآنند، او کنار زده، بعد آمده میگه که من از قرآن با شما بحث میکنم. اما وقتی که داخل میشی که اصلا قرآن خواندن را هم از روح هم یاد نداره، نمیتونه که حتی قرآن کریم کلمات قرآن کریم را بگه. به این واسطه گفتم بله چارچوب فکر یک مسلمان قرآن
و سنت نبوی صلی الله علیه و سلم بر اساس فهم سلف این امت. وقتی جناب استاد میگن سلف این امت یا فهم گذشتگان امت یا بزرگان امت، این خودش نوع از محدود کردن گستره اندیشه و گستره فکر فرد مسلمان نیست؟ یعنی اون خوب جوان میگه خدا به من هم فکر داده، اندیشه داده، فهم داده، درک داده، چرا من از این فکر خود استفاده نکنم؟ چرا من دائما تابع و پیرو فکر کسایی که تقریبا 15 قرن پیش یا 10 قرن پیش میزیستن تابع فکری از اونا باشم؟ این خودش به نظر شما جمود فکری نیست؟ این جلو پویایی فکر را گرفتن نیست؟ جناب استاد، وقتی که ما در دین مقدس اسلام برمیگردیم، الله متعال سبحانه و تعالی قرآن کریم را به عنوان مرجع مهم معرفی کرده، رسول الله علیه السلام به عنوان مرجع مهم معرفی کرده. اما بعد از رسول الله علیه السلام وقتی ما سلف این امت میگیم، به خاطری که سلف این امت مثل صحابه رضوان الله علیهم اجمعین، اینها شاگردان مکتب رسول الله هستند، شاگردان مکتب رسول الله علیه السلام هستند و اینها کردار پیامبر، گفتار پیامبر و آیات قرآن کریم را بهتر از ما درک کردند. چرا؟ به خاطر که اینها نزدیکند برای رسول الله علیه السلام. اینها مستقیما وحی که خداوند متعال برای پیامبر خود صلی الله علیه و سلم فرستاده مشاهده کردند، حاضر بودند در همان جایی که وحی فرستاده شده، اینها حاضر بودند و اینها دیدند و به زمان رسول الله علیه السلام نزدیکند. و ما به عنوان یک مسلمان، چنانچه الله سبحانه و تعالی میگه و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه فانتهوا، یعنی آنچه را پیامبر میگه شما آن را بگیرید. یا الله متعال میگه یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، شما از الله و پیامبرش اطاعت بکنین. چون وقتی ما مسلمان شدیم، قلاده اسلام را به گردن خود انداختیم، یعنی فکر اسلامی را قبول کردیم. اسلام یعنی استسلام؟ بله، یعنی تسلیم شدن، یعنی تسلیم شدن در مقابل اوامر خدا و پیامبر. پس وقتی که ما مسلمان شدیم، در واقع مثل اینه که ما تابعیت یک کشور را قبول بکنیم، مجبوریم که قوانین را قبول بکنیم. وقتی که ما جنسیه یا تابعیت یک کشور را گرفتین، باید قوانین را هم مراعات بکنین. وقتی ما گفتین لا اله الا الله محمد رسول الله و مسلمان شدین، برای ما اجازه نیست که برخلاف او فکر بکنین، برخلاف او فکر بکنین. آنچه که مخالف او هست حق نداریم و اجازه نداریم که ما بالاتر از او برخلاف او فکر بکنیم. جناب استاد اگر اجازه بدیم، به اجازه شما و اجازه بیننده های عزیز و گرامی، یک میان برنامه کوتاه را میبینیم و پس از میان برنامه دوباره خدمت عزیزان و بزرگواران خواهیم بود. وصال حق در تلگرام. عزیزانی که مایل به دریافت تازه های شبکه، اما از برنامه‌های زنده، کلیپ‌ها، احادیث، سرودها، سخنان علما، کتاب‌ها و مطالب مفید دیگر هستند، با مراجعه به پیام رسان تلگرام به زبان انگلیسی واژه وصال حق تیوی را جستجو نموده و پس از وارد شدن به کانال وصال حق کلید جوین را فشار دهند. خب بیننده های عزیز و گرامی، با عرض سلام مجدد و دوباره خدمت شما عزیزان و بزرگواران هستیم. از طریق تلفن استاد محمد باقر سجودی با ما هستند تا لحظات
پیرامون تهاجم فکری صحبت‌هایی داشته باشیم. جناب استاد اگر صدای من را دارید، من خدمت شما عرض سلام و ادب فراوان دارم. بسم الله الرحمن الرحیم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام به شما و همه بینندگان عزیز شبکه کلمه و استاد فاتح. البته شبکه جانی وصال حق استاد گرامی. خیلی عذر میخوام، عادت کردیم به شبکه وصال حق. شبکه اشکال نداره ان شاء الله، اشکال نداره استاد گرامی. خب استاد گرامی، از این که دعوت ما را لبیک گفتین از شما ممتن هستم و سپاسگزار هستم. خواهش می‌کنم. و پرسش اول از شما است که شما به عنوان یکی از فعالان عرصه دعوت و اندیشه اسلامی خطرات فکری وارداتی غرب را در جامعه اسلامی چگونه ارزیابی میکنید؟ جناب آقای سیغل، بنده خدمت شما عرض کنم که اولا من خودم فکر میکنم که از لحاظ فکری و فرهنگی هرگز نمیتونن خالص فکری و فرهنگی به ما غرب یا هیچ جای دیگه هجوم بیاره. هیچ کس نمیتونه. برای شما مثال هایی میزنم. خود قرآن میفرماد که فأتوا به صورت من مثله، یعنی میگه اگه شما بهتر از من فکر دارید یک سوره بهتر از ما بیاد. منظور یعنی فکر بهتر بیارید. مثال جالب تری که من میتونم برای شما بگم، برادران عزیز افغان ما هستن که به ایران رفتن. شما میدونید که طبقه فرهنگی هم کم رفته، بیشتر طبقه رفتن که به خاطر روزگار رفتن. ولی با این وجود همون اندک عقیده صحیح هم که داشتن اینقدر سلاح قوی بود که با این همه زحمتی که دولت ایران میکشه، خداهایی که به کار میبره، نه فقط نتونستن افغانا رو شیعه کنن، بلکه میخوام بگم در جنگ فرهنگی از ما شکست میخورن و بلکه افغانا تونستن. من حتی خبر دارم که خیلی از خود مردم ما عزیز ایران توسط افغانا هدایت شدن. مثال دوم همین شبکه‌های ما، شما با این شبکه‌هایی که با این به اصطلاح امکانات ما حق‌تر و کم، ببینید چه حقوقایی به پا کرده. پس از لحاظ فرهنگ، در حالی که اونها بهترین امکانات دارن، روی چاهای نفت نشستن، 200 تا تلویزیون دارن، اما نمیتونن. پس من خطر فرهنگی رو، خطر تهاجم فکری رو به این معنی قبول ندارم. البته تهاجمی هست ولی تهاجم فکری نیست. اگر بخواید اون رو براتون توضیح بدم که اون تهاجم چیه. خب جناب استاد، پس این آشفتگی فکری و نابسامانی فکری و غربگرایی که در میان جوانها و در میان آحاد افراد امت امروز متبلور است، را چگونه ارزیابی میکنین؟ چه تفسیری دارین؟ به نظر من استاد سیغل عزیز این دو دلیل عمده داره. بله. یک دلیل این است که ما دین خود رو درست نفهمیدیم. ما یک مدتی از اون وقتی که بدبختی ما شروع شد این بود که این صوفیا اومدن و گفتن آقا دنیا باید ول کنی، دنیا به درد نمیخوره، در حالی که دنیا مزرعه آخرته. شما ببینید اگر به دین خود نگاه کنیم میبینیم که حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم میفرماد که اگر قیامت برپا میشه در دست یک درخت بود بکار. یعنی چه؟ در قیامت برپا میشه من باید دست بلند کنم دعا کنم. این چیزی که ما یک چیزی که ما دور شدیم اینه. یعنی ما در فرهنگ شکست نخوردیم، بلکه فرهنگ خود رو درست نفهمیدیم. اونقدر ما کار نکردیم که باید کار کنیم. ما فکر کردیم دین یعنی فقط مثلا نماز خوندن. مثال دیگه برای شما عرض میکنم. وقتی که حضرت پیامبر، یعنی میخوام همه جنبه‌اشو بگم، مکه رو فتح کردن، حضرت ابوبکر رفت پدرش آورد و رسول الله گفت که بعد از اینکه مسلمان شد گفت که ریش و موی، همه ریش و مو سفید شده بود. گفت رنگ اینو عوض کنید، رنگ سفید رو. یعنی فرض کنید ببین یک پیرمرد 90 ساله یا 80 ساله، موهای سرش سفید، موهای ریشش سفید، موهای حتی آبروی سفید، پیامبر میگه که لوکسش کنید. نگاه کنید، شما باید اینجوری ببینید. حالا بیا نگاه کنید، من اون روز یک فیلمی میدیدم از استرالیا، جزیره تاسمانی. آقا این استرالیا اونور دنیاست نسبت به انگلستان. بالاش الان 300 میلیون تقریبا مردم مسلمان اندونزی هستن. یعنی اینا از اینجا 4 قدم نرفتن پایین استرالیا رو بگیرن. یعنی الان میتونه استرالیا مال مسلمانا باشه، اما مردم از لندن حرکت کردن، از انگلستان حرکت کردن. چرا؟ برای اینکه اونها چیزی رو که اسلام از ما خواسته اونا عمل میکنن و ما نمیکنیم. ما خطر ما از چیز فرهنگی غرب این است که اونا عمل میکنن در حالی که هدف از خلقت رو ما انجام نمیدیم. در سوره هود آیه 61 الله میفرماد
و انشأکم من الارض واستعمرکم فیها. خداوند شما را از زمین آفرید و خواست که زمین آباد کنید. خب کی آباد میکنه؟ من یک مثال دیگه میزنم، اینو من تحقیق خودمه جناب آقای سریغت. بله بله. ببینید مردمی که خوب این نکته من توجه کنید، یعنی هدف از خلقت خداوند در این سوره آیه 61 از سوره هود میفرماد هدف این است که شما زمین آباد کنید. آیا ما این هدف فهمیدیم؟ نفهمیدیم. مثالی که براتون میزنم، من در پاکستان زندگی کردم، مردم پاکستان ماشاءالله مسجداشون هم پر، مردم یعنی دیندار، اما شما میدونید که مردم در شهر دبی که یک شهر بین‌المللیه یا در شهر ریاض که یک شهر بین‌المللیه غیر مسلمان‌ها بیشتر مسلمان میشن. چرا؟ اصلا تعداد کسایی که در تعجب میکنی که در شهر دبی مثلا غربی‌ها که میان مسلمان میشن یا در ریاض مسلمان میشن. چرا؟ برای اینکه این لوکسه. میگه آقا هم دینه، هم امنیته، هم مهربانیه، هم لوکسه، هم تمیزیه. متوجه هستید؟ ما چیزی که نفهمیدیم به نظر من یک ضربه‌ای که میخوریم این است که ما به دین خود فکر میکنیم فقط یعنی نماز روزه. نه آقا، شما وقتی که الان اون روز من شنیدم که یک دولتی از دولت‌های اسلامی 11 میلیارد دلار داده 4 تا کشتی خریده. بابا 11 میلیارد دلار چقدر پوله؟ خب اگر ما مسلمان‌ها حدید رو استفاده میکردیم که سوره‌ای به نام حدید داریم و انزلنا الحدید فی بأس شدید و منافع للناس، خب بابا از حدید که ما استفاده میکردیم خب پیش میرفتیم. ولی وقتی که طرف میاد، یعنی غزو فکری نیست، جنگ فکری نیست، جنگ عملی است. بله ما در عمل تنبل هستیم، انصاف بدیم. این یک دلیل دیگه هم داره که این دلیل اول رو نمیدونم واضح شد تا دلیل دوم بگم. بفرمایید. دلیل دوم این است که حقیقت این است که مردم که ما الان غربگرایی شدن، این است که غربگرایی تونسته چی کنه؟ ما رو اینا دست ما رو بستن، همه جا به ما اجازه نمیدن ما حرف بزنیم. مثال من یادم میاد در همین کشور پاکستان شهر کوچیکی است به نام سوات، در اونجا یک مسلمانی بلند شده یک رادیو اف ام زده فقط از قرآن صحبت میکرد، نه تروریست بود نه هیچی بود، فقط آیات قرآن رو میگفت. همین رو تعطیل کرد دولتش، در حالی که مثلا میبینی تلویزیون‌های غربی هستش، تلویزیونایی که فرهنگ غرب پخش میکنه تلویزیونش هست، رادیو رو اجازه نمیده. اینا ما رو اجازه هم نمیدن ما حرف بزنیم. یک مشکل این است اگر جایی هم بتونیم حرف بزنیم سعی میکنن که به مسئله تروریست بودن ما رو خود سانسوری کنیم، یعنی زبان ما رو بستن. ولی ما فرهنگ ما با این وجود اینقدر قوی است که شکست نخوردیم، ولی اونا دست ما رو بستن. یعنی اونقدر که اونا الان الحمدلله شکر خدا 4-5 تا تلویزیون داریم، اینا رو که اصلا نیست که خیلی جاها حتی در خیلی جاها نمیذارن. لذا این علتش یکیش این است که ما دست ما استاد اگر اجازه بتین، همین که دشمن میگه در بین ملتم و در کشورم و در محدوده‌ای که من نفوذ دارم و من صاحب قدرت هستم دست من را میبندد و من را اجازه نمیدهد که فکرم را تبلیغ کنم، خود این را چه تفسیر میکنین؟ مگر این خودش اصلا نتیجه تهاجم فرهنگی و نتیجه همون پیروزی فرهنگی نیست؟ نه، میدونید ما پدران ما در سالهای گذشته، مثلا در 300-400 سال گذشته، وقتی همون که صوفیگری زیاد شد در عالم اسلامی، وقتی که اروپا در حال مثلا در اروپا وقتی که در حال پیشرفت بود، رنسانس بود، آمریکا رو کشف می‌کردن، استرالیا رو کشف می‌کردن، مثلا مردم ایران معذرت می‌خوام داشتن آدمخوری می‌کردن، صفوی آدمخوری می‌کردن، به کشورهای دیگه قبر پرستی بود. ما یک دفعه به اصطلاح عقب افتادیم در 400 سال گذشته در کشور اسلامی. بقیه هم در کشورهای دیگه همینطور بوده. یعنی شما فکر کن مثلا نهضت محمد بن عبدالوهاب رحمت الله علیه که پیدا شد، خب بر سر چی پیدا شد؟ خب مردم همین عربستانی که امروز شما حتی تصورش هم نمی‌کنید شرک باشه، از سر تا پا شرک بود. خب اون شرک، عرضم به حضورتون که در اون وقتی که ما در شرک و در بدعت و در صوفیگری بودیم، غربی‌ها پیش رفتن، حالا نمیذارن دیگه. حالا اگه جایی بخواد پیشرفت کنه یک بهانه میارن براش، میگه آقا تو نمیدونم تروریست هستی، یک بهانه بالاخره براش درست میکنن، چون میدونه. مثال برای شما بگم، وقتی که اروپای شرقی بوسنی به اصطلاح درست شد، نخست وزیر انگلیس نوشت که ما اجازه نمیدیم تو اروپای کشور اسلامی درست بشه، ولی به هر چی. متوجه هستید؟ حالا مثلا یعنی به صورتی یه دفعه که طرف دست بالا رو گرفت، حواسش هم هست که ضربه از کجا خواهد خورد. لذا یادش هست که از عثمانی‌ها چه ضربه خورده و قبل از اون صلاح الدین ایوبی چی کار کرده و قبل از اون عرضم به حضور شما بنی عباس چی کار کردن، بنی امیه چی کار کردن، خلفای راشدین چی کار کردن. لذا اینها دیگه حواسشون هست تا که خداوند چه روزی رو بیاره و بین خود اونها جنگ بشه و ما دوباره بتونیم. ولی من اصلا قبول نمی‌کنم که ما از بعض فرنگی از اونها عقبیم. چی عقبیم؟ آیا گوشت خوک بده؟
یا خوبه؟ معلومه که بده. شراب بده یا خوبه؟ احترام به پدر مادر بده یا خوبه؟ خب معلوم است که چیزای خوب ما داریم از لحاظ فرد. اونا اگر میتونستن یک عیب به قرآن ما بگیرن، باور کنید که شب و روز همون رو میگفتن، اما الحمدلله ما نگاه میکنیم شرق و غرب و نمیتونن یک عیب به کتاب ما بگیرن، یک عیب علمی نمیتونن بگیرن. چرا انجیل خراب شد، تموم شد؟ برای اینکه تونستن عیب پیدا کنن. اما تو کتاب ما اگر پیدا میکردن، باور کنید که ما رو ول نمیکردن، به مناظره دعوت میکردن، در حالی که ما اونا رو به مناظره دعوت میکنیم. ما چی میگیم؟ فتو به صورت مثل این قرآن یک سوره بیارید با ما بحث کنید. بدترین چیز، من یک نکته بگم، زیاد صحبت کردم آقای سیغل. اون روز یک مسیحی با من بحث میکرد، مناظره میکرد دیگه، جنگ فرنگی دیگه. مسیحی بود. به من گفت که آقا جان شما چرا مسلمان‌ها 2 تا زن میگیرن؟ ما گفتم خیلی خوب، من میخوام مسیحی بشم. خوبه؟ خیلی خوبه. گفتم به من بگو ببینم الان در عراق 30 سال جنگه، مرداش همه مردن، 1.5 میلیون فقط بیوه است، نمیدونم این همه دختر، سازمان ملل میگه. خب این زنا چیکار کنن؟ شما که اجازه نمیدید، شما مثلا شما مسیحیان دیگه پاکدامن هستید. این دخترها چیکار کنه؟ این زنا چیکار کنه؟ اگر 2 زن تو بفهم راه حل بده. الان من مسیحی شدم، راه حل این زنای مسیحی شدن چیه؟ باور کنید به من گفت که در اونجا استثناست، یعنی فیلمش هم هست، یعنی نمیتونن با ما بحث کنه. یعنی در بدترین چیز مثلا 2 زن گرفتن دیگه، بازم از ما شکست میخورن، چه برسه به گوشت خوب باشه، چه برسه به رانندگی در حال مستی باشه. معلوم است که فرهنگ ما از اونها بهتره، ولی ما عمل نداریم. خدا به ما رحم کنه. تشکر استاد گرامی. شما پس خلاصه صحبت شما را میتونم اینطور خلاصه کنم که جناب استاد گرامی که شما میگین اصلا ما در جنگ، اگر بیایم جنگ فکری بگیم، تهاجم فکری بگیم، هیچ دست کم از اونها نداریم. اما وقت ما از دین ما، از آیین ما، از مکتب نجات بخش ما، از قرآن، از سنت دور میشیم، فاصله میگیریم، اینجاست که دشمن میتونه در میان جامعه رخنه کنه و افکار ما را تغییر بده. درست است استاد؟ دقیقاً تمام صحبت‌های طولانی من شما در این 2 جمله به طور کامل خلاصه کردید، چیزی هم جا نگذاشتید. تشکر استاد گرامی. به امید مشارکت‌های بعدیتان. خدا نگهدار شما. الله حافظ شما و خدا حافظ بیننده. سلامت باشین. خب بیننده های عزیز و گرامی، برمیگردیم به استودیو خدمت جناب استاد عبدالرحمن فاتح. استاد عبدالرحمن فاتح، نظر شما در ارتباط به صحبت‌های استاد که گفتن اصلا مخالف چیزی به نام تهاجم فکری هستند؟ جناب استاد، اصلا ما در 2 قسمت در مورد تهاجم فکری رفتیم و در مورد آن صحبت میکنیم. بله. ما به این عقیده هستیم که تهاجم فکری وجود داره. با احترامی که به جناب استاد سجودی بزرگوار داریم، بزرگوار هستن، استاد ما هستن، الله متعالیشان را حفظ بکنه. اما در این مورد بنده با ایشان مخالفم. مثلا وقتی ایشان آمدن اشاره کردن بحثی که به ما اجازه نمیدن، که شما هم این سوال مطرح کردین، این خودش یک تهاجمه. چرا به این سرحد برسه که ما مسلمان ها نتونین که به هر حال حرف خود را برسانین، فرهنگ خود را برسانین، فکر خود را برسانین؟ مگر ما مسلمان ها نبودین که حرف اول میزدین؟ چرا این بدبختی به سر ما آمد؟ ریشه اش را وقتی که ما ریشه یابی بکنیم، وقتی برگردیم به ریشه اصلیش، همان مسئله تهاجم فکریه. چون از جای شروع شد که ما مسلمان ها ضعیف شدیم که اصل حقیقت اسلام برخلاف او برای ما معرفی کردن. مثلا استاد اشاره کردن به مسئله تصوف. مثلا این یکی از مشکلاته که اسلام منحصر کردن به چی؟ به گوشه نشینی، به فقط داخل مسجد بودن، فقط از مردم عزلت گزینی کردن، به غارها و به کوهها پناه بردن و به هر حال در اونجا عبادت کردن و از فکر همه چیز بیرون شدن، مثل راهبهای مسیحی. اما اسلام عزیز خب این رو نگفته. این از کجا وارد شد؟ این از کجا آمد در فکر مسلمان ها؟ مگر در اساس فکر اسلامی همچون چیزی وجود داره؟ خب نداره. ما خب اساس فکر اسلامی مشخص کردیم، واضح کردیم، همچون چیزی وجود نداشته و وجود نداره. پس این از کجا وارد شد؟ پس باید یک چیز خارجی باشه که این جا بگیره در ذهن مسلمان، که مسلمان عزلت گزینی بکنه، مسلمان فقط دین را منحصر به عبادت بکنه. بحث دیگه ای که مثلا بحث میشه شما استاد به نمونه های از تاثیرات فکری غربی بگیم، فکری دشمنان اسلام در جامعه اسلامی، به بعضی از این تاثیرات اشاره کنیم؟ مثلا اگر شما باور دارین، گفتین باورمند هستین که اصلا تهاجم فکری وجود داره، حتما وقتی تهاجم فکری صورت میگیره تاثیرات و پیامدهای هم داره. جناب استاد،
مثلا شما اگر بعد از قرن 13 که مسلمان ها و مسیحی ها با هم به هر حال مسیحی ها از دست مسلمان ها شکست خوردن و راهی نیافتند که با از نظر نظامی با مسلمان ها رویارویی بشن، مسئله به اینجا کشید که اینها به بحث فرهنگی، به بحث فکری داخل شدن، به تهاجم فکری داخل شدن. مثلا ما از جمله شاگردان این مکتب تهاجم فکری که در واقع این تهاجم فکری را قبول کردن و دنبال روی آن را کردن، مثلا چند گروه را ما میتونیم بررسی بکنیم. سیکولارها، اینها یک گروهی هستند که از مدارس غیر اسلامی در واقع نشأت گرفتن و از مدارس غیر اسلامی در داخل مسلمان ها داخل شدن و این فکره غلط سیکولاری را در میان مسلمان ها جا دادن که مسئله جدایی دین از عبادت، جدایی دین از اجتماع، جدایی دین کلا از دنیا، یعنی دنیا چیزی است، دین چیز دیگری است. اصلا اینها با هم مرتبط نمیشه. سیاستمدار نباید ربطی به دین داشته باشه. وقتی میخواد عبادت بکنه فقط برد مسجد، فقط بره به مسجد و حق نداره که داخل سیاست داخل بشه. چون اگر داخل سیاست داخل بشه، سیاست پلیده و این عبادت او، همه چیز او از بین میره و تعبیر اونها. البته خب اونا میخوان متخصصانه عمل بکنن. تویی که سیاست مداری، تو در عرصه سیاست کار کن. تویی که عالم دینی، تو در عرصه علوم دینی پژوهش بکن. جناب استاد، من میخوام یک بحث دیگه، یک سخن دیگه یا حرف دیگری بزنم. اسلامی که بدون سیاست باشه بنده قبول ندارم، همچون اسلامی نمیخواهم. اسلامی که سیاست در اون نباشه، جهت سیاسی، زندگی سیاسی من را درست نکنه، اون اسلام نیست، دین نیست. اصلا دین کامل دینیه که تمام جهات زندگی شما در بر بگیره. اما دیگرها میگن هست. شما چی دلیل دارین؟ کجای هست؟ ما مثلا زندگی رسول الله علیه السلام را مثلا وقتی پیگیری میکنیم، یا آیات قرآن کریم، آیات سیاسی قرآن کریم، در قرآن کریم فراوانه. بحث غزوات مطرح میشه، بحث حکومت اسلامی در قرآن عظیم و شان مطرح میشه، بحث حکومت داری در قرآن عظیم و شان مطرح میشه که شما چگونه حکومت بکنین. اگر یک شخصی مثلا حاکم مسلمان ها میشه، چگونه با رعیت خود برخورد بکنه. بحث حدود مطرح میشه. کل اینها در تحت سیاست داخله. آیا پیامبر تنها پیامبر بودن یا نه که حاکم و پادشاه و این مسائل هم بودن؟ خب اگر انسانی که به تاریخ آشنا باشه و انسانی که از اسلام آگاه باشه، میدانه که رسول الله علیه السلام به عنوان یک رهبر سیاسی هم بودن. همچنان که رهبر در بخش عبادات رهبر بودن، در بخش سیاست هم رسول الله علیه السلام رهبر بودن. و ما میبینیم بعد از رسول الله علیه السلام آیات قرآن کریم که گفتیم سراسر پر احادیث رسول الله علیه السلام، وقتی ما داخل بشیم در بخش حدود، در بخش غزوات، در بخش چگونه با دیگران برخورد کردن، اصلا روابط اجتماعی، روابط سیاسی در قرآن کریم و در احادیث رسول الله علیه السلام موجوده. یعنی دینی که در او سیاست نماشه، اولا اون دین اسلام نیست، و ثانیا اگر کسی بیاید دین سیاست را از دین اسلام جدا بکنه، البته منظورم سیاست سالمی که اسلام گفته، این سیاست را بیایه از دین جدا بکنه، برای دین چیزی باقی نمیمانه، قدرتی باقی نمیمانه، شوکتی باقی نمیمانه. مثل از این که خداوند متعال سبحانه و تعالی در مورد یهود میگه افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، شما به جزئی از کتاب ایمان میارین، به جزء دیگه نمیارین. خب افرادی که سیاست را از دین جدا میکنن در واقع مثل همان یهودی هایی هستند که جزئی از دین قبول کردن و جزء دیگه از دین را زدن کنار. و الله متعال در قرآن کریم باز هم در سوره مبارکه بقره میگه یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه، شما در کل در اسلام داخل بشین. یعنی این رقم نباشه که شما عبادت شما موافق با اسلام باشه، سیاست شما بر اساس دموکراسی باشه، سیاست شما بر اساس نظام کفری باشه که اسلام اون را به رسمیت نشناخته. متوجه شدین؟ حالا بحث اینجاست که ما وقتی که بحث سیاست مطرح میکنین که شما گفتین که خب حرف اونها تا اندازه میتونه به جا باشه، تو که متخصص دینی برو دنبال دین، کسی که متخصص سیاست برای بخش سیاست. اصلا همین خود جدا کردن سیاست از دین، این خودش یک حرف بسیار خطرناکیه. خب جناب استاد، میخواستیم در ارتباط به روش هایی که مهاجمان فکری با استفاده از آن میخواهند افکار را به گمراهی، به بیراهه بکشانند صحبت بکنین. اما اجازه بدین یک میان برنامه کوتاه را با هم میبینیم و پس از این میان برنامه انشالله صحبت را در این مورد دنبال خواهیم کرد.
Hey guys, what's up? You're late يا رجل. عادي man. السلام عليكم. وعليكم السلام. خب بیننده های عزیز و گرامی، با عرض سلام دوباره خدمت شما بزرگواران هستیم. کارگردان عزیز احمد جان اگر تلفن های برنامه را زیرنویس کنید تا مدت 10-15 دقیقه که انشالله از وقت برنامه اجازه میده صحبت های بیننده های عزیز و گرامی را نیز در این ارتباط داشته باشیم. اما برمیگردیم به استودیو خدمت جناب استاد. جناب استاد، من قبل از میان برنامه از شما در ارتباط به روش های به انحراف کشاندن جوانان پرسیدم که دشمن از چه روش هایی برای منحرف کردن، برای مغشوش کردن، برای آشفته کردن فکر انسان مسلمان، فرد مسلمان استفاده میکنه. جناب استاد، ما گفتیم که مرجع اساسی فکر ما قرآن کریم و سنت رسول الله علیه السلام بر اساس فهم سلف صالح به شرط این که موافق با قرآن باشه و سنت باشه حرف زدیم در مورد این. اما یکی از روش ها اینه که مسلمان ها را از علوم اسلامی دور میکنن، از علوم شرعی مسلمان ها دور میکنن، جوان را نمیگذارن که به دنبال دین بره. و یا اینکه در میان طلاب دینی و طلاب کسایی که علوم اجتماعی دیگر در واقع طبیعی و اجتماعی اینها را در واقع میخوانند، در میان اینها یک نوع تنش ها به وجود آوردن. این خودش یک مشکل ساز جناب استاد. و یا اینکه زمینه تحصیل برای افرادی که دین را فراه میگیرن و متخصص در دین میشن که ما نیاز داریم که متخصصین در دین در هر موردی داشته باشیم، زمینه تحصیل به اینها مشکل میکنن. از چی جهت؟ از این جهت که وقتی اینها از در واقع تحصیل خود خلاص بشن، اینها را اجازه نمیدن که برن چوکی ها بگیرن، اینها را استخدام در جای نمیکنن و علوم دیگر را ارزش میدن، حالا با احترامی که به علوم دیگر و فنون دیگر هست. اما دین، افرادی که دین میآموزن به اونها در جامعه احترام قائل نمیشن، نمیگذارن که حتی کار بکنن، زمینه کار را به اونها سخت میکنن و مشکل ساز میشه. و همچنین از جمله مسائل دیگر و روش های دیگری که در واقع در این مورد وجود داره اینه که در اختلافات مذهبی دامن میزنن. وقتی ما مذهب میگین مذاهب اهل سنت میگین، بحث ما مذاهب اهل سنت. در میان اینها اختلافات دامن میزنن، به چیزهای خرد و ریز اینها را به جان هم میاندازن تا ای که دشمن بتونه خیلی آسان و خیلی ساده فکر خود را در ذهن اینها جا بزنه و اینها را مشغول برای همدیگر بکنه. اینا میتونن حتی جناب استاد تنها فقط فکر کنم دامن زدن اختلافات مذهبی نیست، حتی اختلافات قومی و نمیفهم حزبی و نمیفهم منطقه‌ای و نژادی و زبانی و مسائل هم اینها هم داخل جناب استاد، اینها هم داخله که همان بحث ناسیونالیسم داخل میشه. یعنی بحث در واقع ملیتگرایی. بله. ملیتگرایی که هر کس به ملیت بودن خو افتخار بکنه، هر کس به این افتخار بکنه که من از کجایم، تو از کجایی، تو چی زبان صحبت میکنی، من چی زبان صحبت میکنم، نجات تو چیست، نجات من چیست. این بحث هم هست، اما بحث مذهبی بسیار مهمتره، به خاطری که ما گفتیم مرجع کتاب الله و سنت رسول الله علیه السلام بر اساس فهم سلف صالح امت. این بحث رو وقتی ما مطرح میکنیم، وقتی که اینها به جان هم بیفتن، یک جوان متحیر میشه،
یک جوان دیگه خود را گم میکنه، میگه من فکر را از کجا بگیرم، فکر اسلامی که شما میگید؟ من بیزارم از دین، اصلا از همین دین نمیخوام. این چطور دینی است که تو اینطور میگی، این اینطور میگه، به جان هم میافتین، به جان هم در واقع به خاطر مسائل خرد و کوچک همدیگر را میزنین و یا همدیگر را به هر حال متهم میکنین به چیزهای دیگر. روش دیگر اینه که در اسلام خرافات و بدعات را وارد کردن، یعنی مسلمان ها رو به خرافات و بدعات مبتلا کردن و آنها داخل کردن. چنانچه استاد هم اشاره کردن که مثلا یکی از روش ها اینه، بنده میگویم یکی از روش ها اینه که جوان مسلمان را فکرش را خالی بکنن. از کجا؟ از این که خرافات را در اونجا جا بدن. مثلا ما امروز در بعضی از جوامع ببینیم که خرافات که زیاده در میان بعضی از مسلمان ها، یک فرد مسلمان از دین زده میشه، میگه اگر دین همینه دیگه این دین نمیخوام، دینی که در او قبر پرستی باشه، دینی که در او توسل به مردگان باشه، دینی که مدد خواستن از مردگان باشه، دینی که خرافات داشته باشه، که اصلا خرافاتی که واقعا عجیب و غریبه در میان بعضی ها. یعنی داخل کردن این خرافات در دین خودش یکی از روش هایی است که در واقع بر مسلمان ها میتونن هجوم بیارن و مسلمان را فکر منحرف میکنن، بله کاملا نسبت به دینش مشکوک میکنن و بالاخره فکر و اندیشه که خودشان دارن او را در ذهن ازی جایگزین میکنن. استاد اگر اجازه بدین ما میرم سراغ بیننده‌های عزیز و گرامی که پشت خط هستن. بیننده عزیز سلام علیکم، بفرمایید. و علیکم السلام و رحمت الله تعالی و برکاته. سلام بر شما و بیننده های عزیز شبکه جهانی وصال حق. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. خواهش میکنم. من از ابتدا برنامه را با اینکه فرصت بسیار کم است با استفاده از فرصت انشالله اصل خود برنامه که عنوانش هست تهاجم فکری، بله. بسیار برنامه پر محتوایی هست. میتونه که ما از اینجا میتونیم شروع بکنیم برنامه با صحبت های استاد انصاری و استاد سجودی عزیز داشتن و اختلاف نظری که بین استاد فاتح و استاد سجودی افتاد. خب این هم نشان دهنده همون آزادی بیانی که در بین مسلمان ها و نمونه ازی در بین صحابه هم وجود داشت هست. و من معتقد هستم که تهاجم فکری بالاتر از او برای یک جامعه اتفاق میفته. تهاجم فکری که او جامعه دارای یک محتوای فکری تعریف شده باشند. به معنا شما اگر بیاین یک جامعه را تمام قوانین و اساسات مثلا عقیده، توحید الوهیت، توحید ربوبیت، توحید اسماء و صفات را به او جامعه شما گوشزد بکنین، از تمام این قوانین اینا آگاه باشن، و وقت کسی که اگر برنامه ریزی روی از این جامعه بکنه او تهاجم فکری گفته میشه. اما میمانه جوامعی مثل جامعه افغانستان، مثل جامعه که از این توحید، انواع توحید، از عقاید اسلامی، از خیلی چیزها بیشتر از جامعه ما ناآگاه هستند. مثل یک ظرف خالی، یک جامعه بکر و جوان میمانه که هر چیزی را که شما داخلش بریزین قبول میکنه. متاسفانه من ای را عنوان میکنم برنامه‌ریزی فکری برای امت ما. در ابتدا که رسانه ها داخل شدن و هر چیزی رو به خورد ملت ما دادن، متاسفانه و بیشتر از اونها فعلا ما اینا را میبینیم که در سطح جامعه ما بروز میکنه و ظاهر میشه. من استاد عزیز با اینکه وقت کم است من باز هم به چند نکته دیگه اشاره میکنم. بفرمایید. ببینید خواهش میکنم. اگر قرار باشه ما مسلمان باشیم، مسلمان فکری هستیم که معمولا تمام برنامه‌های قرآن افلا تعقلون، افلا تدبرون، افلا تفکرون، همه که دعوت به تعقل، تدبر، تفکر است برای انسان ها. و اگر قرار باشه پیامبر خدا برنامه داشته باشه، برنامه فکری هست. و اگر قرآن قرار باشه در ما تحول ایجاد کنه، تحول فکری هست. اگر ما قرار باشه انسان چیزی باشه که واقعا او را ما تعریف بکنیم، انسان چیزی هست که در واقعیت آن چیزی هست که فکر میکند، نه آن چیزی که او میگوید. سالها ما بیایم متاسفانه اگر در هر حالت صحبت بکنیم. وگرنه استاد گرامی اگر اجازه بدین، وگرنه ما داریم انسان‌هایی که امروز انسان‌های رباتی داریم که کنترل میشن از دور. بله دقیقاً. و استاد انصاری عزیز در مورد ساختن فکر و حمایت فکری
صحبت کردن. یک اجتماع بزرگ فکری، یک وحدت نظر فکری اگر ایجاد شود، ما میتونیم به برنامه هایی که در صدر اسلام داشتن و ادامه از خلفای راشدین و دیگه خلفا او را میتونیم پیاده بکنیم. ببین یک نمونه بسیار بارز از این که الله جل جلاله در نماز پنگانه که ستون دین است انسان ها خطاب میکنه به که شما هر لحظه الله اکبر بگین. این نشان دهنده از این است که خداوند بر ذات انسان آگاه است. انسان در تعریفی که روانشناسا کردن در 8 ثانیه فکرش دعوت به بیرون میشه، یعنی در چیزی که تمرکز میکنه نمیتونه دقت در جز ای که تربیت ذهنی و فکری زیاد داشته باشه. اما وقتی خداوند انسان ای تو برنامه ریزی میکنه که در نماز پشت سر هم الله اکبر بگو الله اکبر بگو، در افتتاح داخل که نماز میشه الله اکبر بگو، در رکوع که میره الله اکبر بگو، باز از سجده میره الله. این نشان دهنده ازی است که چون انسان هر لحظه دعوت میشه توسط نماینده های از جمله نفس و شیطان که در انسان وجود داره راههای مختلف، همون لحظه انسان بس به خود میگه الله اکبر، خداوند بزرگ است، بزرگتر از اون چیزی است که تو به او فکر میکنه. انسان تا لحظه‌ای که میمیره از حالت بیرون نیست. این جنگ و جدل، این سستی و پستی بلندی ها بین انسان وجود داره، بین خودش حتی بین جامعه. ببینید ما همین حال استاد عزیز استاد سجودی گفتن که مسلمان ها ما در حقیقت تهاجم فکری را من قبول ندارم. این یک باریکی بسیار عجیب داره. شما اگر بیاین از زندگی حضرت ابراهیم علیه السلام با او دعوت توحیدی که اونا داشتن برای همون وقت خود نگاه بکنیم، میبینیم که واقعا حضرت ابراهیم علیه السلام از حالت تدافعی بیرون شده بودن. به این معنا از حالت تدافعی بیرون شده بودن و او گفته‌های خود واقعا بدون اینکه از کسی بپوشن، از کسی بپرسن، او را انتقال میدادن. خب استاد گرامی ابو عمر، چون بیننده های زیاد پشت خط هستن، اگر اجازه بدین صحبت ها رو در اینجا خاتمه بدیم. زنده باشین. تشکر. سلامت باشین. من هم تشکر میکنم از شما. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. تشکر. بیننده گرامی ابو عمر بودن، ابو عمر هروی از هرات. خب میریم سراغ بیننده بعدی. السلام علیکم. بفرمایید بیننده گرامی. الو. بفرمایید. و علیکم السلام. بفرمایید خود معرفی کنیم بیننده گرامی. لطف پروردگار لطف پروردگار آقا عبدالله از قزوین هستین فکر کنم. بله کاملا درسته. بله کاملا مشتاق دیدن بودن. خوبی سلامت باشین بیننده گرامی. سلامت باشین. در ارتباط با موضوع برنامه اگر گفتنی دارین استاد بفرمایید. والا فقط برادرمون آقای فاتی همه رو جای ما بگن خبر شدن. فراتون بجواد بخدم صدای شما رو بشنم. دلم براتون تنگ شده. سلامت باشین. تشکر برادر گرامی. تشکر. فقط دلم براتون تنگ شده. فقط همین هم خواستم میگم در بنای الله باشین. آقای نیستم برسه. همه تو مرا. سلامت باشین. شما مرا تشکر. چه کلامون کویدن این تشکر بیننده گرامی. میریم سراغ بیننده بعدی. السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله تعالی و برکاته. بفرمایید برادر خالد، فکر کنم از آلمان هستین. بله خالد هستم از آلمان. شناختین. سلام خدمت شما و خدمت استاد فاتح. و علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید برادر گرامی در ارتباط با موضوع برنامه اگر گفتنی دارین خیلی مختصر. خواهش میکنم. بله موضوع برنامه‌تان تهاجم فکری است که تهاجم فکری در افغانستان فعلا مکمل صدق میکنن. همین که دشمن اول راههایی را درست میکنه که در کشور ما و شما نفوذ بکنه، بعد که در کشور ما و شما هر طریقی که داخل شدن نفوذ کردن، دیگه اول اقتصاد را گرفتن، بعد اطلاعات و فرهنگ همه را بر دست گرفتن، این رسانه های متصل را جایگزین کردن، جایگزین برنامه های اسلامی که باید تلویزیون های ما شما صحبت از قرآن، صحبت از اسلام، صحبت از دین اسلام بکنه، در هر شبکه ها ببین برنامه های متصل پخش میشه. این خودش تهاجم فکری هست
اقتصاد ما شما را بردن تهاجم فکری است. از هر طریق میخوایم که داخل شوند تا ذهن و فکر مسلمانای کشور ما شما را مغشوش بکنن، به نام اسلام چیزی نمانند. با گفته استاد محترم استاد سجودی که گفت ذهن مردم خالی میکنن، فکر مردم خالی میکنن. وقتی که این گونه که داخل شدن، مردم چی در مدارس، چی در مکاتب، در هر جا اینا دخیل هستند، در هر کار کشور ما شما اینا دخیل هستند. اجازه نمیدن که مردم، علما، خود مردم فکر بکنن، به قرآن دسترسی داشته باشن. همین خودش تهاجم فکری است که در کشور ما شما روز به روز بدبختی به وجود آمده. دیگه تهاجم فکری به نظر من همین است. کشور ما شما امروز دچارش هست. تشکر برادر گرامی. خالد اجازه بدین که بریم سراغ بیننده بعدی. خداحافظ شما. بیننده بعدی. السلام علیکم. سلام علیکم برادر گرامی، بفرمایید. علیکم سلام، وقت خیر هستم برادر. سلامت باشین خواهر گرامی، بسیار بخشین چون خواهرها کمتر تماس میگیرن و ما شاکی هم هستیم. بفرمایید خواهر گرامی. فقط میخواستم از این برنامه‌تون تشکر کنم و اینکه میخواستم بگم برای برنامه پرسش پاسخ استاد عبدالقادر خانمی. برنامه کدام یک از برنامه‌شون؟ پرسش پاسخ. خب انشالله نزدیک است، انشالله در سفر هستن، انشالله هفته بعدی امیدوار هستیم که برسن انشالله. بله. تشکر خواهر. تشکر، بارک الله فیکم. بفرمایین بیننده گرامی. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایین برادر گرامی، خود معرفی بکنین، از کجا صحبت میکنین؟ خواهش میکنم. من صفا هستم از ایران. بفرمایین. میخواستم بگم که اول که یک توضیح بدم نسبت به خود جناب و یک بیان در رابطه با موضوع برنامه. صحبتتان قطع وصل میشه بیننده گرامی، دوباره سوالتان مطرح کنین. بگم که من یه توضیح دارم در رابطه با خودتون و یک توضیح هم در رابطه با برنامه. خب میشه ایره در رابطه با بیننده گرامی میشه که ایره شما بعد از برنامه مطرح کنین چون وقت نیست، بیننده های زیاد پشت خط هستن. اگر بفرمایید. بله میخواستم بگم که یک کمی ریشت کوتاه با یک کلاهی بگذار سرت یا موهات بلند. خب بیننده گرامی این مسائل شخصی شما را گفتیم که در ارتباط به موضوع برنامه اگر گفتنی داریم بفرمایید. در ارتباط به مسائل شخصی هر کس فکری آزادی داره، البته برنامه هم بازسازی اندیشه است. بفرمایید. سلام علیکم بیننده گرامی. سلام علیکم برادر محترم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید برادر گرامی. برادر محترم، ما پروگرام شما را یک قسمت شدیدم. ما نظر برادر جوان چیزی گفتن ما تماما قبول دارم، اما با یک تفاوت که ما و شما این پروگرام را میچرخانیم. باید ما مسلمان ها به تکنولوژی دست بیافیم. بله. و در این صورت این کفار یا دشمنای ما به هیچ صورت نمیمانند که ما در تکنولوژی دست بیافیم. بهترین مثالش ما براتون میگم، دقیق تاریخش نمیفهم. یک پادشاه مترقی که الوغبیک نام داشت اولین رصدخانه را در آسیای مرکزی جور کرد که ما چند وقت پیش این پروگرام در تلویزیون آلمان دیدم که چه قسمی را یگان انسان پیدا میشه در این جوامع که حقایق میگه که با چی تکتیکا، با چی ترک، با چی چیز علم و فرهنگ از یا گرفتن و این نیست که ما شما پس مانده. ما شما هیچ تکنولوژی نداریم. تشکر بیننده گرامی. از دین خود درست خبر نداریم. شما واضح هست پیامتان رسید. شما میگین دشمن ما را از تکنولوژی و از دسترسی به فناوری امروز دور میکنه تا بتونه تهاجم فکریش ساده و آسان پیاده بکنه. درست است؟ بالکل درست است. و شما اکثرا میبینید که بزرگترین دانشمندا مردمای مذهبی هستند. من چند وقت پیش امرای یک نفر برخورد کردم، یعنی امرایش گپ زدم. او یک دکتر فیزیک است. او به خودش برای من گفت من پیش یک بیدین بودم، هیچ اعتقاد به خدا نداشتم. گفت از روزی که دکترای من در فیزیک گرفتم من شناختم که خدا چیست. الحمدلله. من از راه علم پیدا کردم که خدا چیست. واقعا خدا بیشک وجود داره. واقعا دیگه به این اساس
یا نمیمانند که ما را پیش بریم و اولین کاری که یا کردن یا رهبرای ما را خریدن، رهبرای ما را، رهبرایی که خودفروش است. حالا شما سعی کنید سیاف یا رهبر بیننده گرامی، بیننده عزیز، بیننده عزیز چون وقت بسیار کم مانده بیننده گرامی، چون اما بزرگترین وطن فروشا و نوکرای غرب تشکر. وطن خود فروختن، ناموس خود فروختن، شرف خود فروختن. تشکر برادر گرامی، تشکر. تشکر. خب بیننده های زیاد پشت خط هستن اما وقت خیلی کم و محدود. برمیگردیم به استودیو و از تمام بیننده های که همین لحظه پشت خط تلفن منتظر هستن معذرت میخوایم. انشالله امیدوارم که در برنامه های آینده بتونیم صحبت هایشون داشته باشیم. خب جناب استاد فاتح برمیگردیم. اگر میشه خیلی مختصر در رابطه با راه های مقابله بگیم، راه های مبارزه بگیم، راه های رویارویی با تهاجم فرهنگی یا راه های خروج از این وضعیت که در جامعه اسلامی با او روبروست اگر صحبتی بکنیم. جزاکم الله خیر. من تشکر میکنم از تمام بینندگان عزیز و گرامی. اما در مورد سوال شما باید گفت که اولین چیز روی آوردن به علم و دانشه. چون تا زمان ما علم نداشته باشیم، تا زمان فهمی در مورد چیزی نداشته باشیم، نمیتونیم درست رو درک بکنیم. پس اولین چیز راه مقابله در مقابل اینها اینه که ما از علم و دانش خود را مسلح بکنین. وقتی صلاح علم به دست ما بود ان شاء الله کل مشکلات علم ما تنها علوم دینی یا نمیشه علوم عصری هم باید ما مسلح باشیم؟ بله، علوم عصری هم اگرچه خود دین مقدس اسلام یا قرآن عظیم الشأن علم دین تمام اینها را در خود داره، اما علوم عصری را هم مادامی که مخالف با اینها نباشه اشکال نداره ما از آنها بفهمیم و یاد بگیریم. و تنها اشکال نداره که شما تشویق هم میکنین باید جامعه اسلامی حتی جناب استاد در بعضی از صورتها آموختن بعضی از علوم برای بعضی ها فرض کفایی است. یعنی مثلا علم طب در یک منطقه یک طبیب بکاره لازمه، یک انجینر بکاره لازمه، همچنان که یک عالم متخصص در دین، منظورم متخصص در دین لازمه. ما بحث ما تخصصها نیست، بحث ما علمی است که همان فکر ما را تشکیل میده. بله. خب بحث تخصص ها بحث جدایی است. خب یکی از رویارویی و مقابله با تهاجم فرهنگی روی آوردن به علم و دانش، چه علم دانش دینی باشه چه دنیایی بگیم، فکر ما را بسازه جناب استاد. بحث تخصص بحث جدایه. بحث دیگه که ما به عنوان یک مسلمان و به خصوص فرهنگی های مسلمان منظورم هست، کسایی که از متخصصن، اینها باید چهره واقعی این افراد را افشا بکنن. افرادی که تهاجم فکری میکنن بر مسلمان ها، چی به لباس مسلمان باشه چی به لباس غیر مسلمان فرق نمیکنه، باید درست اینها را برای مسلمان ها معرفی بکنن که هدف ما هم الحمدلله از طرح این برنامه همی است که ما چهره واقعی و فکر واقعی این افراد را که در واقع اون را پنهان میکنن از مردم همین را آشکار بکنیم. و همچنین اسلام را به صورت درست باید معرفی بشه. اسلام را باید آنگونه‌ای که هست بشناسین. اسلام را از عینک من و از عینک شما و از عینک کسی دیگر نشناسن. از عینک قرآن، از عینک سنت رسول الله علیه السلام و هر کس که سخنگویش باشه بپذیرن. و همچنین ما باید از طرق و روش هایی که اونها در تهاجم فکری بر علیه مسلمان ها استفاده میکنن ما از همان طرق استفاده کنیم. مثلا اگر اونها رسانه میسازن ما هم رسانه بسازیم. آنها از طریق قلم بر علیه ما کار میکنن ما هم از طریق قلم کار بکنیم. اگر از طریق فیسبوک مثلا کار میکنن ما هم از طریق فیسبوک کار بکنیم. از هر طریقی که اونها کار میکنن ما باید همان طریق را پیشه بگیریم. این رقم نشه که یعنی باید دسترسی داشته باشیم به این وسایلی که اونها از او برای تهاجم فکری استفاده میکنن. کاملا درسته. در عرصه نظامی همچنین باید ما مهارت داشته باشیم. بله و اعدوا لهم ما استطعتم. الله متعال میگه شما آماده بشین. بله. تا جایی که توان دارین آماده بشین در مقابل اونها. هر طوری که اونها میشن، هر طوری که اونها به علیه شما هستن، شما هم همان حالت رو داشته باشین و از خود دفاع بکنین. بحث دیگه انسجام و اتحاد میان مسلمان هاست. تا زمانی که اتحاد و انسجام در میان مسلمان ها نباشه این مشکل حل نمیشه جناب استاد. یعنی علم باشه ولی اتحاد در میان مسلمان ها نباشه، اتحاد در میان دعوتکاران اسلامی نباشه، اتحاد در میان فرهنگیان اسلامی و دانشمندان اسلامی نباشه، اتحاد در میان فرد مسلمان نباشه، مشکل حل نمیشه. به خاطر چی؟ به خاطر این که وقت اختلاف بیایه جناب استاد ذهنها را متشتت میکنه، آشفته میکنه، ذهنها پراکنده میشه، به این طرف و آن طرف میره، از خود درست نمیتونه فکر بکنه، اندیشه درست نمیتونه از خود تقدیم بکنه برای جامعه. و همچنین باید ما اسلام آنگونه معرفی بکنین که
از عینک افراد خرافاتی نباشه. مثلا خزعبلات و خرافاتی که امروز به نام دین از جهات مختلف در دین داخل شده، باید اونها را هم افشا بکنیم که اینها جزء دین نیست. مثلا یک جادوگر، یک ساحر میایه دین را برای مسلمان ها معرفی میکنه که یک به هر حال سحر بکنه، جادو بکنه، مسلمان ها کارهای عجیب و غریب انجام بده، سحر بکنه. خب ما این به عنوان یک مسلمان قبول نداریم و باید معرفی بکنیم که اسلام این را نگفته. یا کسی که قبر پرستی میکنه باید برای افراد شناخته بشه و کاملا واضح بشه که اسلام این را نگفته. پس بنابراین معرفی کردن اسلام یا پالایش فکری مسلمان ها از خزعبلات و از خرافاتی که موجود هست. تشکر جناب استاد فاتح. اگر بخواهیم ما در ارتباط به تهاجم فکری برنامه هایی داشته باشیم، من فکر نکنم که حق مطلب ادا شود، اما میشه به صورت کل یک روشنی انداخته باشیم از طریق ای دو قسمتی که رفتیم. خب من در پایان برنامه جناب استاد فاتح عزیز سپاسگزار هستم، همچنین از استاد محمد انصاری مدیریت شبکه جهانی وصال حق هم تشکری میکنم و تشکر خاص هم از جناب استاد محمد باقر سجودی دارم و از تمام بیننده های عزیز و گرامی که با ما در تماس شدند و آنهایی که در پشت خط منتظر ماندند و به نسبت ضیقی وقت نتوانستیم تماس هایشان را دریافت کنیم، از اونها هم تشکری میکنم و هم معذرت میخوام و تا دیدار آینده و برنامه آینده همه شما عزیزان را به پناه حضرت یکتای بی همتا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان. السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته.